وقتی شروع میکنی با شک و تردیدات مبارزه کردن میفهمی که چقدر میتونه از تو قوی تر باشه. حتی اگه بهش غلبه کنی صبر میکنه تا خسته بشی و بعد دوباره آروم آروم تو فکر تو قلب تو روحت نشست میکنه و انقدر پیش میره تو رو تبدیل به خودش کنه. معلوم نیست رفتی کدوم گوری کثافت کاری کردی، حالا داری میندازی گردن اون خدا بیامرز که دستش از دنیا کوتاهه. کم پات وایساد. برو ناسا، برو حالا حوصله‌تون رو وایسا ببینم. پس نسرین بیخود نگران نبود. هر بلایی سرت اومده به خودت مربوطه، ولی اگه پشت سر نسترن حرف مفت بزنی من از خودم مطمئنم. ولم کن.